تئوری لازم جهت مطالعه میدان الکترومغناطیسی به تئوری ماکسول مشهور است. از آنجا که سرعت ذرات باردار وقتی در محدوده کوچکی مانند حجم اتم قرار می‌گیرند فوق‌العاده زیاد است، دیگر نمی‌توان از روابط ماکسول برای مطالعه آنها استفاده کرد، چرا که لازم خواهد بود تا اثر تئوری‌های کوانتوم و نسبیت نیز در مورد آنها لحاظ شود. مشکل این است که تئوری کوانتوم هنوز به آن حد از رشد خود نرسیده که بتواند میدانها را بررسی نماید. در مقایسه با نیروی الکترومغناطیسی، نیروی هسته‌ای قوی بسیار بزرگتر است، ولی حوزه اثر آن فوق‌العاده کوچکتر است و در حقیقت همان گونه که از اسم این نیرو برمی‌آید، تنها بردی در محدوده هسته اتم دارد که بسیار کوچکتر از اندازه خود اتم است. این نیرو موجب در کنار هم قرار گرفتن پروتون و نوترون در درون هسته می شود و عامل انتقال نیرو در این مورد پی مزون نامیده می شود. برخلاف محمل نیروی الکترومغناطیسی یعنی فوتون که جرم سکونی برابر صفر دارد، پیمزون جرمی در حدود 300 برابر الکترون دارد و به خاطر همین جرم زیادش هست که بردی بسیار کوتاه دارد. نکته دیگر در مورد پیمزون این است که میتواند بار الکتریکی مثبت، منفی و یا خنثی داشته باشد. امروزه با وجود اینکه از این نیرو آگاه هستیم ولی اطلاعات ما در مورد ماهیت میدان آن بسیار اندک است و برخلاف دو نیروی قبلی که برای توصیف آنها تئوری‌هایی وجود دارد، هنوز هیچ تئوری همه پسندی برای نیروی هسته‌ای قوی ارائه نشده است. نیروی شناخته شده دیگر به نیروی هسته‌ای ضعیف معروف است که در تجزیه مواد رادیواکتیو خود را نشان می‌دهد. عامل انتقال این نیرو نوترینو نامیده می شود که مشاهده آن در آزمایشگاه تقریباً ناممکن است چون که از تمامی اجسام عبور می کند. همان گونه که از اسم این نیرو برمی آید بسیار ضعیف است و حدود 10 به توان 14 مرتبه کوچکتر از نیروی هسته‌ای قوی است. اطلاعات ما در مورد این نیرو نیز بسیار اندک است و هنوز راه طولانی در پیش داریم تا این نیرو را درک کنیم. اگر روزی برسد که رمز تمام زبانهای ذرات را بیابیم، بزرگترین گام را در تکامل فیزیک برداشته ایم. در حال حاضر زبانهای جاذبه و الکترومغناطیسی را به کمک تئوری‌های نسبیت و ماکسول می‌دانیم، ولی تئوری‌های موجود هنوز نیازمند تکمیل بیشتری هستند تا بتوانند دو زبان دیگر را نیز در بر بگیرند. مهمترین آرزوی فیزیکدانها یافتن زبان واحدی است که بتواند تمام میدانها را توصیف کند. این آرزو از زمان انیشتین مطرح بوده است و هنوز هم تلاش مداومی در جریان است که تئوری میدان واحدی کشف گردد که به تنهایی بتواند تمام میدانها و نیروهای مربوطه را توصیف نماید. انیشتین در صدد برآمده بود تا این آرزو را در مورد حداقل میدان جاذبه و الکترومغناطیسی پیاده کند که متاسفانه با وجود تلاش زیادش موفق نشد. در فیزیک جدید ذرات به دو دسته تقسیم می شوند. ذرات مادی مانند الکترون یا نوترون و ذراتی که عامل انتقال نیرو هستند مانند گراویتون. دسته اول را به احترام فرمی، فیزیکدان مشهور امریکایی، فرمیون مینامند و دسته دوم را به احترام بوزه، فیزیکدان هندی، بوزون مینامند. به طور خلاصه تئوری کوانتوم بر این باور است که هر چهار نیروی طبیعت ناشی از تبادل انواع کوانتوم‌های انرژی یا همان بوزون هاست. با این برداشت میدان ماکسول تنها به توصیف میدان الکترومغناطیسی می‌پردازد که بوزون آن فوتون است. می‌توان میدان کلی‌تری در نظر گرفت که تمام بوزون‌ها را در بر بگیرد و میدان ماکسول را حالت خاص آن دانست. این میدان را اولین بار دو فیزیکدان به نام‌های یانگ و میلز در سال 1954 معرفی کردند و به همین دلیل به میدان یانگ میلز معروف گشت. بوزون‌های میدان یانگ میلز می توانند برخلاف فوتون که فاقد بار الکتریکی است، دارای بار مثبت یا منفی هم باشند.
در حال حاضر میدان یانگ میلز به قدری در مبحث ذرات بنیادی جا افتاده است که به عنوان مدل استاندارد برای توصیف اثرات و همکنش‌های انواع گوناگون ذرات اتمی به کار گرفته می شود. طبق مدل استاندارد، ماده مجموعه‌ای است از ذرات کوارک و لپتون که با هم همکنش دارند و در میدان یانگ میلز شناورند و بوزون‌های گوناگون را رد و بدل می‌کنند. امروز دیگر ذراتی مانند نوترون و الکترون ذرات بنیادی به شمار نمی‌آیند، چرا که خود آنها از مجموعه ذرات کوچکتر کوارک تشکیل می‌شوند. کوارک‌ها انواع گوناگون دارند و شامل 36 گونه می‌شوند. مثلا نیرویی که چند کوارک را در کنار هم نگاه می‌دارد، یک میدان یانگ میلز متراکم است که شامل بوزون‌های گلوئون می‌شود. این میدان به قدری قوی است که اجازه رهایی به هیچ کدام از کوارک‌ها را نمی‌دهد و به همین دلیل هم هست که تا امروز یک کوارک تنها مشاهده نشده است. باز هم به همین دلیل است که میدان یانگ میلز را قفس کوارکی نیز مینامند و نیروی ناشی از تبادل گلوئون به نیروی هسته‌ای قوی مشهور است. در میدان یانگ میلز مربوط به همکنش‌های ذرات لپتون مانند الکترون، بوزون‌های منفی W0 W مثبت و Z مبادله می شوند که منجر به تولید نیروی بسیار ضعیف به نام نیروی هسته‌ای ضعیف می گردد. نتیجه بحث ما تا اینجا نشان می دهد که هر جسمی که در جهان وجود دارد مجموعی از میدانهای مختلف را در اطرافش داراست. توسط همین میدان هاست که اجسام بر روی همدیگر اثر می گذارند. بنابراین کاربرد کلمه‌ای نظیر خلأ یا فضای خالی بی‌معنی است، چرا که هیچ نقطه‌ای از فضای به اصطلاح خالی نیست که توسط یک یا چند میدان متأثر نشده باشد و هندسه آن تغییر نیافته باشد. در مقیاس میکروسکوپی، فضای به اصطلاح خالی اتم از چندین میدان متأثر می شود. در مقیاس بزرگ نیز جهان اقیانوسی از میدان هاست و آنچه اهمیت دارد همین میدان هاست. به همین دلیل مطالعات و تحقیقات امروز فیزیک بیشتر بر روی میدانها تمرکز یافته است و لذا شناخت ما از میدانها بیشتر از شناخت ما از ماده است. در حال حاضر با وجود درک نسبتا خوبی که از کوارک‌ها و لپتون‌ها داریم، هنوز نمی‌توانیم یک پاسخ همه پسند به اینکه ماده چیست و چه ماهیتی دارد بدهیم، ولی تلاش ادامه دارد و در این تلاش فردی به نام کلیفورد و فیزیکدان معاصری به نام ویلر تعریف جالبی از ماده ارائه می‌کنند. در این تعریف، ماده نتیجه انحنای فضا تفسیر می شود. مکانیک کوانتوم نیز ماده را به عنوان انحنایی در فضای هیلبرت، یعنی فضایی که بی نهایت بعد دارد، در نظر می گیرد. آنجا که فضا صاف است، مانند فضای تهی نمود پیدا می کند و آنجا که خمیدگی شدیدی دارد، به صورت ماده ظاهر می شود. نابجا نخواهد بود اگر قبل از به پایان بردن این بخش اشاره‌ای هم به موضوع آغاز جهان بنماییم. تا امروز نظریه و مدل‌های زیادی در مورد پیدایش جهان ارائه شده است. در میان آنها دانشمندان مدل بیگ بنگ را که اولین بار توسط گاموف و همکارانش در دهه‌های 4 و 5 ارائه شد بیشتر می‌پسندند. بر اساس این مدل، آغاز جهان به حدود 20 میلیارد سال قبل باز می‌گردد. یعنی زمانی که در پی یک انفجار عظیم خلقت آغاز شد. در این مدل حجم جهان قبل از انفجار برابر 0 فرض می شود. اعتقاد بر این است که تمام ماده عالم در آن حجم 0 متمرکز بوده و لذا جهان دانسیته‌ای برابر بی‌نهایت داشته. پیرو انفجار، جهان تحت تاثیر انرژی انفجار شروع به انبساط نمود که هنوز هم ادامه دارد. اکثر فیزیکدانها معتقدند که خود فضا و زمان نیز از همین دوران شروع به شکل گیری کرده اند. نظر بر این است که در لحظات بسیار اولیه بیگ بنگ تنها یک نیرو یا یک میدان واحد وجود داشته است و ساختار جهان و پدیده‌های آن به قدری ساده و ابتدایی بود که باید بتوان همگی را تنها به کمک یک تئوری ساده مطالعه و بیان نمود.
جای تردید نیست که از پدیده‌های پیچیده‌ای مانند شکل‌گیری یک پروتون یا تولد یک باکتری و یا پیدایش انسان که امروز ما شاهد آنها هستیم هیچ خبری نبوده است. بنابراین در مقایسه با فیزیک پیچیده امروز که ناگزیر است تا پدیده‌های پیچیده امروز و 4 نیرو یا میدان را توصیف کند، فیزیکی که بخواهد پدیده‌های ساده و تنها یک نیروی موجود آن دوران را توصیف کند، باید بسیار ساده تر باشد. بنابراین باید تنها یک تئوری کافی باشد که مبنا و اساس فیزیک ساده آن دوران را شکل دهد. این تئوری فرضی به تئوری واحد بزرگ یا به اختصار GUT معروف است و کشف آن به قدری برای فیزیک جدید اهمیت دارد که امروزه اکثر تلاش‌ها صرف یافتن آن می شود. طبق مدل بیگ بنگ، در زمانی برابر با جزء فوق‌العاده کوچکی از یک ثانیه بعد از انفجار، دمای جهان برابر میلیارد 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 درجه بوده است. این دوره فوق‌العاده کوتاه مدت به دوره تئوری واحد مشهور است. با پایان این دوره، هر قدر دمای جهان در اثر انبساط جهان کاهش یافت، نیروی واحد زمان بیگ بنگ با چند نیرو جایگزین شد. امروزه که دمای جهان از میلیاردها درجه دوره GUT به حدود 2 درجه کلوین رسیده است، 4 نیروی شناخته شده وجود دارند. همانطور که در بالا اشاره شد، علاوه بر این تنوع نیروها، فیزیک ساده دوره GUT نیز تبدیل به فیزیک پیچیده امروز شده است تا بتواند اوضاع کنونی جهان را توصیف و بررسی نماید. مانند برف که حالت یخزده بخار است، فیزیک پیچیده امروز هم حالت یخزده فیزیک ساده دوره GUT و جهان فوق‌العاده پیچیده امروز نیز حالت یخزده جهان ساده دوره GUT می باشد. در یک جمله، کاهش دما سادگی را به پیچیدگی تبدیل کرده است. ساقی، گل و سبزه بس طربناک شده است. دریاب که هفته دگر خاک شده است. مینوش و گلی بچین که تا در نگری، گل خاک شده است و سبزه خاشاک شده است. پایان قسمت 9.